چگونه ویدیوهای ویروسی با هوش مصنوعی برای حیوانات بسازیم. سلام دوستان، تو این روزها ترند بازار الان ویدیوهای هوش مصنوعی که به صورت انیمیشن درست میشه و بازدید بسیار بالایی کسب میکنه. کنار بازدید بالایی که کسب میکنه درآمد فوق العاده هم کسب میکنه. امروز میخوام 0 تا 100 نحوه ساختن ویدیوهای ویروسی رو بهتون نشون بدم. برای شروع کار ما نیاز به یک پرام داریم که پرامتش هم آماده کردم براتون داخل دیسکریپشن میذارم یا داخل همون کامنت اول که راحت میتونید ازش استفاده کنید. برای شروع کار اول پرامپتی که بهتون دادیم این پرامپت آماده هستش. چت جی پی تی رو باز میکنید. پرامپتی که اینجا هستش گزینه اول کامل کپی میکنید، میرید داخل چت جی پی تی. داخل چت جی پی تی که شدیدیم بالا این پرامپتی که بهتون دادیم و اینجا میزنید. اینجا که زدید بعد بهتون متن بده. اگه برای شما اول اشتباه دیدید عکس براتون ساخت، بهش میگید که این پرامپت رو متن شما بده. ما بهش گفتیم که زبان فارسی دارم متوجه شد. سکانس ها رو داد. اگه زبان فارسی داد بهش بگید که به زبان لاتین بده. به زبان لاتین براتون کامل دونه دونه براتون میده. اینا رو پرامپتی که بهتون داد میرید وارد هوش مصنوعی لئوناردو میشید. لینکش براتون میذارم داخل دیسکریپشن. لئوناردو هم حدود 100 تا کردیت رایگان بهتون میده. محدودیتش اینه که کار ما رو راه میندازه، نیاز به بیشتر ندارید. وارد لئوناردو که شدید از قسمت سمت چپ حتما تصویر میذارید روی 16. روی 16 که گذاشتید این قسمت مدلش حتما بعد روی اینجا بذارید. فونیکس بعد بذارید. فونیکس گذاشتید استایلش هم حتما میذارید روی داینامیک. اگر چیز دیگه بود باز میکنید میذارید روی داینامیک. اگه چیز دیگه بود میذارید روی فونیکس پیدا میکنید. اینو که بزنید اینجا صفحش باز میشه، میاد میگردید دنبالش تا این گزینه فونیکس پیدا کنید. اینو پیدا کردید کار به چیز دیگه ندارید. مثلا برای ویدیو شورت ما بیشتر روی هم 16 رو میخوایم. اینا رو که زدید این قسمت روی ویدیو روی ایمیج باشه، یعنی ساخت تصادف. خب بعد دونه دونه میایید این پرامپتایی که چت جی پی تی بهتون داده رو از این قسمت اولی نمیخواد، از اینجا ما کار داریم. از اینجا میگیرید تا آخری. اگه اون فقط دقت بدید که حتما بگیرید. اگه زیپایی باشه که اینجا میگیرید کامل میفته. اینو کپی میکنید میاد داخل لئوناردو. دونه دونه اینا که تنظیم شده چیکار بشه، دونه دونه اینجا پیستش میکنید. کردیت رو میزنید. اینجا براتون 4 تا تصویر میسازه. ما از 4 تایی که میسازه به یکیش نیاز داریم. حالا هر کدوم دوست داشتید. فقط دقت کنید به ترتیب انجام بدید. الان ما اینا رو دونه دونه همه رو زدیم. 5 تا هست. 5 تا پرامپتی که زدیم مثلا اولیو میزنید، دوم میزنید، سوم میزنید، اولیه اومده اینجا. خب به ترتیب از این 4 تا هر کدوم که دوست داشتید بیشتر با اون ویدیویی که میخواید درست کنید مناسبتون بود یکیشو دانلود میکنید. دوباره میرید 4 تا بعدی. فقط دقت کنید هر بار که دانلود کردید اینجا میرید تو قسمت دانلوداتون باز کنید، اسمشو براتون تغییر بدید که بدونید کدومه. مثلا الان اولیه اسمشو مثلا وقتی دانلود شد مثلا بذارید شماره 1. بعدی مثلا این 4 تا دوباره یک کدومش انتخاب کنید. 4 تا رو نمیخواد انتخاب کنید، یکیشو انتخاب میکنید، دوباره شمارهش مثلا بزنید 2. اینا رو نیاز داریم برای مرحله بعد. اینا رو که دانلود کردید بعد میرید داخل هوش مصنوعی گروک میشید. داخل هوش مصنوعی گروک که شدید اینجا گزینه ایمیجی که بزنید اینجا صفحه براتون باز میشه. قسمت ویدیو رو انتخاب میکنید. اگه روی ایمیج میذارید روی ویدیو که روی ویدیو باشه، ما کار داریم با ویدیو. این قسمتش هم حتما بذارید روی ویدیوی ما. الان برای ویدیوی یوتیوب هم انتخاب کنیم، میذاریم روی رسته بود و هر کدوم که خواستید میذارید. سایتش بعدا هم میشه تغییر. اینجا که زدید بعد اون عکسایی که ذخیره کردید و نیاز داریم. فقط قبلش باید برید داخل اون پرامپتی که دادم قسمت دوم. دوباره این قسمت دوم رو کپی میکنید میاد داخل همون چت جی پی تی دوباره میتونید. اگه دیدید دوباره چیز دیگه داد بهش میگید که اینو برای اون متنش رو بده به زبان لاتین. اینجا رو متنش رو گرفت. اینجا میشه برای این قسمت دوم. دونه دونه دوباره همه اینا سکانس های یک. این سکانس رو کپی کردید میاد داخل همون گروک. اون تصویری که ساختید به ترتیب بهش میدید. الان ما تصویر اولی رو بدیم. ما شماره بندی کردیم P1 P1 تصویر اولی که دادیم اینجا آپلود میشه. منتظر میشید آپلود که شد اون پرامپت که گرفتید و اینجا بعد صبر کنید که این اول آپلود بشه. وقتی آپلود شد این پرامپت رو گرفتید اینجا میزنید تا تبدیل به ویدیو کنه که اینجا میزنید. هیچ محدودیتی هم نداره، کاملا رایگانه.
دونه دونه دوباره همین کار رو تکرار میکنیم. دوباره پرامپت بعدی رو میگیریم، عکس بعدی، هر یه بارم که گرفتید اون دانلودش میکنیم. فقط دقت کنید دوستان، ما حالا اینجا یه باگ خوردیم، اینجا یه اشتباهی انجام دادیم که همین الان درستش میکنیم. اینجا باید کامل اینجا رو میگرفتیم. دوباره ما چک میکنیم کل این سکانس رو باید بگیریم. خب کپی میکنیم، میایم اینجا یه برگشت میزنیم، دوباره این کار رو تکرار کنیم. شما دیگه میزنیم، کاری که دارید ثبت میکنیم میره تو مرحله بعد. آپلود که شد صفحه عوض میشه، پرامپتتون رو میزنید، ویدیو ساخته میشه. ویدیویی که ساخته شد اونم مثل همون عکس‌ها دونه دونه دانلود میکنید، برای شماره بندی میکنید، صبر میکنید تا آپلود شه. اینایی هم که اینجا میبینید مربوط به ویدیوی قبلی ما که داخل کانال قرار گرفته. از این ویدیو هم براتون آموزش صفر گذاشتیم که درست کنید و درآمدهای بالایی کسب. ما عکس ما دادیم الان، هم درست کاملش کپی کردیم الان. این ویدیو ساخته شه، ساعت که بشه ویدیو آماده است. این گزینه رو میزنید، دانلود میشه، شماره بندی براش میکنید، دوباره 5 تا هست به ترتیب. این الان اولیه، دوباره این که تموم شد، ساعت که پر شد تموم میشه، میریم دوباره پرامپت بعدی. فقط دقت کنید که کامل پرامپت کامل بگیره. این الان ساخته شده. خب میشه دانلودش رو می‌کنیم. دیدید ساخته نشد، مشکل از سرعت کندی اینترنتتون. دوباره میزنید تا ساخته شد. ساخته که شد اینجا براتون ویدیوش پلی میشه. الان که اینجا باگ داد دوباره تصویر گرفت، باید ویدیوش منتظر میشه تا ویدیو رو براتون بسازه. دوستان با رفرش صفحه ویدیو رو آورد برای ما. خب یه باگی بود که رفرش کردیم درست شد، نیاز به چیز دیگه نداشت. حالا این ویدیو رو هم ساخت، صدا هم داره، نیاز به صدا ندارید. دانلود رو میزنید، منتظر میشید تا دانلود کنه برامون. دانلود که کرد اسمش رو تغییر میدید یا کانال دانلود کرد. ما اینا دوباره براش یه اسم میذارم، اونا پی بود، داره اینا میذاریم پی میذاریم T1 میذاریم. دوباره یه دونه اینجا بک میزنیم، دوباره تصویر دومی بهش آپلود میکنیم. تصویر دومون پی زده بودیم میشه پی2. یعنی کاری که داریم اینجا میکنیم، داریم تصویر رو تبدیل به انیمیشن میکنیم با پرامپتی که بهش دادیم، یعنی کاری که باید انجام بده. الان مثلا اولین بود که گربه داره وارد فروشگاه میشه، میره یه سری محصولات بخره. این تصویر دومون هم اینجا آپلود شد. حالا پرامپت کپی کردیم، پرامپت شماره رو بهش میدیم، اینجا میذاریم تا ویدیوی بعدی برام ساخته شه. منتظر میشید تا ویدیو برامون ساخته شه. اگه همچین باگایی براتون داد، با یه جیمیل دیگه وارد بشیم. ما الان با این جیمیلمون دیروز تعداد زیادی ویدیو ساختیم، یه محدودیت درش ایجاد کرده. با یه جیمیل دیگه میزنید، محدودیتش تقریبا فکر کنم روزی 100 تا 200 تا ویدیو میشه باش بسازید. دوباره اینکه پرشه تکرار میکنید، همین کار رو ذخیره میکنید، دوباره میرید پرامپت بعدی، این کار رو تکرار میکنید تا اون 5 تا کامل تموم بشه.
خب دوستان 5 تا ویدیو ما الان آماده شد. فقط یه نکته خیلی مهمی که هستش، اینجا باید حتما یه تنظیماتی داخل همین گوشی مصنوعی گلوکتون انجام بدید که به محض اینکه شما عکسی که آپلود میکنید خودکار تبدیل به ویدیو نشه. برای این کار باید وارد تنظیمات گلوک بشید. از اینجا بود ستینگ رو میزنید، گزینه وسطی انتخاب میایید پایین، یه گزینه هسته که اتوماتیک این تیکش حتما باید خاموشش کنید. این تنظیماتی که انجام دادید دیگه کار دیگه نداریم. ویدیو رو همه رو دانلود کردید به ترتیب. حالا باید بریم داخل کپکات یا اینشات، هر کدوم که راحت تر بودید ویدیو رو به هم دیگه بچسبونید و یه خروجی ازش بگیرید. حالا میتونید شما ادیت انجام بدید، مثلا یه ذره جلوه‌های ویژه بهش بزنید یا صدا براش بذارید که اون دل بخوایه. هر کاری خواستید میکنید. ما نیاز به همون ویدیو داشتیم. ویدیویی که ساختید و دیگه بعدا میتونید هر جایی که دوست داشتید آپلود کنید. پیشنهاد میکنم که حتما داخل کانال یوتیوب بذارید که درآمدش خیلی بالاتر از جای دیگه هسته. دوستانی که شرایطش رو نمیدونن، شرایط کسب درآمد در یوتیوب باید حتما 1000 تا سابسکرایب جمع کرده باشید و 4000 ساعت واچ تایم جمع کرده باشید که به ترتیب حدود 2-3 ماه، 4 ماه، 5 ماه، بعضی‌ها هستن توی یک هفته، یک وابستگی به فعالیت خودتون داره. با ویدیوهایی که درست میکنید میتونید درآمد خیلی خوبی کسب کنید. میانگین درآمدش هم داخل یوتیوب هر 1000 تا بازدید از $4 شروع میشه به بالا، بستگی به موضوع کانال‌های دیگه ای داره. تو شورت ویدیو هم هر 1000 تا بازدیدش حدود 10 سنته. ولی ویدیوهای لانگش هر 1000 تا از $4 شروع میشه به بالا. ادیت هم که انجام دادید و دیگه تمام دیگه. حالا ویدیو آموزشی استفاده از کپکات به نسخه پرو هم به صورت رایگان قرار داریم داخل کانال که میتونید به راحتی با طرفین دیگه هستش خروجی پرو بگیرید. با کلی قابلیت هایی که پولی هستن رایگان میتونید ازش استفاده کنید. بله دوستان، ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودید. ممنون میگم که کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و زنگوله رو بزنید به محض اینکه ویدیو جدیدی گذاشتیم زودتر از همه با خبر بشید. خدایا رو نگهدارتون.